به نام خدایی که رحمان و رحیم است، خدایی که در قلب هر آدمی خونه‌ای بنا کرده به نام خانه دوستی و برای ورود به اون خونه کلید واژه سلام رو قرار داده. پس گل واژه سلام در طبقی از نور و عشق و محبت و ارادت تقدیم شما بینندگان عزیز و محترم شبکه قرآن و معارف سیما، به ویژه شما همراهان برنامه هشتگ دین. امروز هم با افتخار مهمان چشمان شما عزیزان هستیم و امیدوارم که برنامه امروز ما مورد توجه و رضایت شما عزیزان قرار بگیره. پس با ما همراه باشید. به صورت بریم سراغ سوالاتی که شما عزیزان برای ما ارسال فرمودید و منتظر هستید که پاسخش رو دریافت کنید. اولین سوال، سوال فقهی احکامیه که این گونه سوال کردن: کراهت در امری آیا به معنای کم بودن ثواب است یا به معنای انجام گناه یا نداشتن فضیلت؟ پاسخ این سوال رو با هم ببینیم و بشنویم. احکام تکلیفی ما 5 جوره. یه وقت میگیم که یک حکمی است که میگیم واجب است، مثل نماز خوندن واجبه. یه وقت میگیم مستحبه، مثل فرض بفرمایید صلوات بر نبی مکرم اسلام و اهل بیتش، اللهم صل علی محمد و آل محمد، این مستحبه. خب واجب یعنی اونی که ما حق نداریم ترکش کنیم، مستحب یعنی اونی که میتونیم ترک بکنیم ولی خدا خوشش میاد ما انجام بدیم، خوبه، زیباست، ولی به حد واجب نمیرسه. سوم حرام، غیبت حرامه، دروغ گفتن حرامه، یعنی اگر ما انجام دادیم عذاب داره، جهنم داره، عقاب داره. چهارم مکروهه، عمل مکروهه که الان توضیح میدم خدمتون. پنجمم مباهه، مباه یعنی جایزه، میخوای انجام بده میخوای انجام نده، انجام بدی انجام ندی مساویه، به خدا خوشش میاد یا خدا بدش میاد، نه مساویه. مکروه برعکس مستحبه، مکروه یعنی به اندازه کار حرام نیست، کار حرام 100% باید ترک بشه، مکروه ترک بشه بهتره، ترک بشه بهتر. یعنی چی؟ یعنی اینکه خدا خیلی از این کار خوشش نمیاد، مکروه این کار، یعنی بهتر اینه که ترکش بکنی. مثلا مثال میزنم، فرض بفرمایید که میگه شب مکروهه که شما فرض کنید که وقتی میخوای آب بخوری ایستاده باشی. شاید در علم پزشکی به این رسیده باشن یا برسن که حکمت این کار چیه که بنشین بخور، مکروه از ایستاده بخوری، یعنی بهتر اینه که شما ترک بکنی. یا من مثال دیگه بزنم که الان عمدش همینه، یه تقسیمی بکنم مکروه رو بعد مثال بزنم. خود مکروه دو جوره. وقت مکروه در عبادات ما اتفاق میفته، یعنی مثلا تو بحث نماز میگیم مکروه هست شما جایی نماز بخوانید که مجسمه باشد، جایی نماز بخوانید که عکس انسان باشد یا عکس حیوان باشد. یعنی چی؟ مکروه یعنی چی؟ یعنی اینکه الان بهترین است که من نماز نخونم، یعنی خدا خوشش نمیاد من نماز بخونم، نه. مکروه در عبادات یعنی این که نماز رو بخون فضیلتم داره، یه مقداری از ثوابش کم میشه، یعنی بری تو اتاق دیگه‌ای که عکس نیست و مجسمه نیست نماز بخونی ثواب بیشتر میشه، اینجا بخونی یه مقدار ثوابش کمتر میشه. این مال عبادات. ولی مکروه در کارهای عادی که عبادت نیستن اونجا نه، اونجا معناش اینه که ترک کنی اصلا انجام ندی بهتره، مثل همون ایستاده آب خوردن در شب که این کارو ترک بکنی بهتره. و ما از این نوع مکروهاتی که در غیر عبادات زیاد داریم، تو عبادات هم کم و بیش مکروهاتی هست که معناش یعنی این که انجام بده، چون عبادته، عبادت که خدا خوشش میاد انجام بده، ولی یک کوچولوی ثوابش کم میشه. بله، تشکر میکنم از کارشناس محترم برنامه که پاسخ دادن. اما یک سوال فقهی احکامی دیگری که شما برای ما ارسال کردید این گونه سوال کردند: اگر به اندازه یک نقطه کوچک بر
روی لباس خون باشد میتوان با آن نماز خواند یا نه؟ پاسخ این سوال رو با هم ببینیم و بشنویم. اصل اولیه در قانون نماز اینه که لباس و بدن باید از نجاسات پاک باشه. اینا همه بلدن. بنابراین لباس نجس، بدن نجس جوریست که نمیشه باش نماز بخونیم. ولی از این اصل و قانون استثناءاتی هم داریم. اصطلاح ما بهش میگیم تبصره. تبصره اول همینه که اگر بدن شما یا لباس شما فقط هم به خون نجس باشه، نه به نجاسات دیگر، نه خیر، به خون اگر نجس باشه و این خون کمتر از یک بند انگشت باشه، ببینید یک بند انگشت کمتر از این باشه، بیشتر نباشه، چه در بدن چه در لباس اشکالی برای نماز ایجاد نمیکنه. این استثناست. البته استثناءات دیگه هم داریم، تبصره های دیگه هم داریم، ولی چون سوال این بود به اندازه یه نقطه، مثلا فرض مثال میزنم که یه زخمی بوده یا مثلا جوش زده بوده، فرض کن که بدن من این جوش باز شده، خون ازش اومده، مگه از این جوش چقدر خون میاد؟ یه قطره دو قطره، هم بدنم رو نجس کرده هم به لباسم رفته. لباستون هم لازم نیست عوض بکنید، بدنتون هم لازم نیست آب بکشید. کمتر از یک بند انگشت برای نماز مانی نداره. یک بند انگشت برای لباس، یک بند انگشت هم برای بدن، هر دوش جداگانه حساب می شود و نماز درست. بله، تشکر می کنم از آقای وحیدپور که پاسخ دادن به سوالات فقهی احکامی که شما بیننده عزیز و محترم برای ما ارسال کرده بودید به برنامه. برنامه هشتگ دین پاسخ میده به سوالات شما عزیزان در حوزه دین. پس هر سوالی در حوزه دین دارید، اون سوال میتونه سوال قرآنی باشه، سوال فقهی احکامی باشه، تاریخی باشه، اعتقادی باشه و اخلاقی، سوال رو برای ما ارسال بفرمایید. انشاءالله در اسرع وقت پاسخش دریافت خواهید کرد. اما سوالات عقایدی که شما بینندگان عزیز و محترم برای ما ارسال کردید، این گونه سوال کردن: اگر دعا کنیم که در آخرت با شخصی که فوت شده با هم باشیم اجابت میشه یا نه؟ پاسخ این سوال رو با هم ببینیم و بشنویم. در پاسخ به سوال بیننده محترم باید عرض کنم که بر اساس روایت ما هر کسی با همون شخصی محشور می شود که به او علاقه داره و اتفاقا یکی از ملاکات ارزشگذاری افراد اینه که ببینن به چه کسی علاقه داره و علاقش به چه سمتی جلب شده. امام علیه السلام می گویند که برای اینکه ببینیم این شخص چه ویژگی داره، چه جایگاهی داره، از علاقه هاش پیگیری کنید. این علاقه باعث میشه که انسان همسنخ بشه با برخی از افراد. حالا قاعدتا اگر کسی دوست داره با فرد دیگه محشور بشه، این محشور شدن با همدیگه اگر از اهل ایمان باشن، که قاعدتا خداوند متعال یکی از نعماتی که توی بهش به انسان ها میده اینه که هر آنچه اشتها داشته باشن و فیها ما تشتهی الانفس، هر آنچه که میل انسان بکشد و اشتها داشته باشد، این اشتها فقط اشتهای خوراکی نیست، اشتها ممکنه ناشی از میل به همجوار بودن با یک انسان مؤمن باشه، برای او برآورده میشه. البته بستگی داره به اینکه این دو طرف همسنخ باشن یا نه، ممکنه سنخیت وجودی پیدا نکنن، خدای نکرده یکی از این دو فرد اهل بهش نباشه یا بالاخره این فضا. اگر هر دو طرف از اهالی بهش باشن، قاعدتا همجواری و نزدیک بودن با هم در بهش محقق خواهد شد. و البته انسان کسی رو که دوست داره به سمت او تمایل پیدا میکنه در مقام عمل و باعث میشه که انسان همسو بشه با او، و محشور شدن انسان با دوستانش خیلی مورد تاکید روایات هم قرار گرفته است. بله، تشکر میکنم از کارشناس محترم برنامه حاجی‌های کاشی‌زاده که پاسخ دادن به سوالات اعتقادی که شما بینندگان عزیز و محترم برای ما ارسال کرده بودید به برنامه.
برنامه هشتگ دین رو مشاهده می‌فرمایید، کاری از گروه اطلاع رسانی شبکه قرآن و معارف سیما که همه روزه همین ساعت تقدیم نگاه مهربون شما عزیزان میشه. اما سوالات قرآنی که شما گرامیان برای ما ارسال فرمودید این گونه سوال کردند: منظور یهودیان و مسیحیان از این که ما فرزند خدا هستیم چیست؟ پاسخ این سوال رو با هم ببینیم و بشنویم. در آیه 18 از سوره مبارکه مائده فرمود که به قالت الیهود و النصارى نحن ابناء الله و احباؤه، ما فرزندان خدا و محبوبان خدا هستیم. سوال کردن که این که اینها گفتن ما فرزندان خدا هستیم یعنی چی؟ این تعبیر تعبیر کنایه است. ما فرزندان خدا هستیم کنایه از این که ما ویژه خدا هستیم. به قول این روزی ها ما شهروند درجه یک برای خدا هستیم. مثل در سوره بقره اشاره کردن که لن تمسن النار الا ایاما معدوده، ما جهنم نمیریم مگر که خیلی مدت بسیار محدودی، چون خداوند ما رو خیلی دوست داره. پس این که آیه قرآن فرمود نحن ابناء الله، یهود و نصارا گفتن که ما فرزندان خدا هستیم، منظورشون فرزند حقیقی نیست، تعبیر کنایه است، یعنی ما ویژه هستیم برای خدا. خدا ما رو خیلی دوست داره، ما قوم برتر، نژاد برتری. بله، تشکر میکنم از کارشناس محترم برنامه حاجی ملکی که پاسخ دادن به سوالات قرآنی که شما عزیزان برای ما ارسال کرده بودید به برنامه هشتگ دین. شما گرامیان اگر انتقاد و پیشنهادی دارید میتونید از دو طریق با ما مطرح کنید. یکی از طریق فضای مجازی برنامه هشتگ دین، از همین طریقی که سوالاتتون رو ارسال میکنید، و یکی هم از طریق روابط عمومی سازمان صدا و سیما با شماره گیری 162. حتما پیشنهادات شما سازنده است و انشاءالله ما در برنامه به کار میبندیم تا برنامه رو بهتر تقدیم نگاه شما عزیزان کنیم. اما سوالات تاریخی که شما برای ما ارسال فرمودید این گونه سوال کردن: قبر حضرت ابراهیم علیه السلام کجاست؟ پاسخ این سوال رو با هم ببینیم و بشنویم. ابراهیم شیخ الانبیاء والمرسلین، این یک لقب عمده حضرت ابراهیم هست، البته منافات ندارد با دیگر لقبهای ایشون. لقب در واقع اوصاف شخص را، ویژگی های اون شخص را میرسوند. مثلا خلیل الله یکی دیگر از لقب های حضرت ابراهیم است، دوست خدا، ولی خدا، خلیل الله به این معناست. بالاخره ایشون مثلا یکی از آداب اسلامی این است که هر پیغمبری را از پیغمبران گذشته نامش رو در اسلام میارن، مستحب است پس از درود فرستادن بر پیغمبر اسلام و آل او، خاندان او، این دفعه سلام بر اون پیغمبر مثلا بگن صلی الله علی نبینا و آله و علیه السلام، بر پیغمبر ما و خاندان او و بر اون پیغمبر سلام. اما از میان کل انبیا حضرت نوح، بخشید حضرت ابراهیم، استثناء شده است که حضرت ابراهیم چون جد نیای بزرگ پیغمبر اکرم هست، یه احترام خاصی دارد که در باره حضرت ابراهیم به طور مستقل گفته می شود علیه السلام. یعنی دیگه نیازی نیست حتما گفته بشود که علی نبینا و آله و علیه السلام. این خودش یه مرتبه است، رتبه است، امتیازی است نسبت به دیگر پیغمبران. سوال می شود که خیلی خوب، ابراهیم در کوساریای، یعنی یکی از قرا و نواحی اطراف
کوفه شمرده میشد. البته کوفه اون وقت شهری شهر آبادی نبوده، اما در روایتی که در تفسیر علی ابن ابراهیم قمی آمده، یعنی از حدود نیمه های قرن سوم هجری، این کتاب الان در دست ماست و این خبر در اون کتاب نقل از امام صادق علیه السلام شده است که حضرت ابراهیم از یکی از نواحی کوفه به نام کوساریا بوده و البته تابع از یک طرف تابع کوفه بوده، از طرف دیگر تابع بابل عراق که باز اسمش در قرآن کریم آمده است به بابل هاروت و ماروت. و بعد البته قضیه در آتش افکندن حضرت ابراهیم در اثر اینکه بت‌های اونها را قهرمان بت شکن بود، بت‌های اونها را شکسته بود، لذاست که تصمیم گرفتن حضرت ابراهیم رو در آتشی افروختن و حضرت ابراهیم رو در آتش افکندن و بعد تبعیدش کردن به سرزمین فلسطین، سرزمین شامات، و بعد مأموریت پیدا کرد که برود مکه و خانه خدا در مکه را که در اثر طوفان نوح از بین رفته بود، یعنی متلاشی شده بود، پخش و پلا شده بود، اون خانه را با دستور جبرئیل، یعنی راهنمایی جبرئیل، آباد کند، یعنی بازسازی کند، و این کار را کرد. حالا سوال این است که آیا خود حضرت ابراهیم بالاخره کجا از دنیا رفته است و دفن شده است؟ یک جا بیشتر نداریم که ادعای فوت و دفن حضرت ابراهیم شده است. یه شهری است در فلسطین به نام مدینه الخلیل، البته این اسم عربی است، بعد از اینکه مسلمانان عرب وارد اراضی شام و از جمله فلسطین و از جمله نزدیکای یعنی دور و اطراف قبر حضرت ابراهیم در این شهر سکنا گزیدن، لذا به تعبیر عربی این شهر رو اسمش رو گذاشتن مدینه الخلیل. یا اصطلاح کلمه مدینه رو گاهی تخفیف میکنن، فقط میگن الخلیل، در خلیل. و دلیلی از پیغمبر اکرم یا ائمه اطهار علیه السلام بر خلاف این نداریم، یعنی اونا هم میشود گفت که امضا کردن این نسبت را. پس در یک کلمه قبر حضرت، تنها قبری که به حضرت ابراهیم منصوبه، قبری است که در شهر خلیل در فلسطین مقصوبه. والحمدلله. بله، تشکر میکنم از کارشناس محترم برنامه حاج آقای یوسفی غروی که پاسخ دادن به سوالات تاریخی که شما عزیزان برای ما ارسال کرده بودید به برنامه. شما بینندگان عزیز و محترم، برای اینکه سوالاتتون رو برای ما ارسال بفرمایید باید زحمت بکشید. شماره ای که در طول برنامه همکارانم برای شما زیر نویس می کنن، این شماره رو در تلفن‌های همراهتون ذخیره بفرمایید و بعد از اینکه ذخیره کردید از طریق فضای مجازی برنامه سوالتون رو مطرح کنید و پاسخش رو دریافت خواهید کرد انشالله. اما سوالات اخلاقی که شما گرامیان برای ما ارسال کردید این گونه سوال کردن: چه کاری می توانیم انجام دهیم تا پدر و مادرم در آن دنیا از من راضی باشند و برایم دعا کنند؟ پاسخ این سوال رو با هم ببینیم و بشنویم. در روایات ما داریم که مواظب باشید بعد از فوت پدر و مادرتون عاق والدین نشید. چگونه من در زمان حیاتشون خدمتشون رو انجام دادم، رضایتشون رو کسب کردم، حالا بعد از حیات؟ بله، وقتی که ما فراموش میکنیم پدر و مادری داشتیم، فراموش میکنیم زحمتمون رو کشیدن و الان موقع جبران کردن منه. این مسئله رو تحت عنوان خیرات میگن، ولی تا تو ذهن ما خیرات میاد خورما و حلوا و این مادیات میاد؟ نه، بعد نمازتون نشستید، امام سجاد علیه السلام دعای 24 صحیفه مبارکه سجادیه اصلا میفرماید یکی از مکانهایی که مکان دعا کردن برای پدر و مادر هست، همون موقعی که نماز تموم میشه عقیب صلوات بعد از نمازها، اون موقعی که نماز تموم میشه برای پدر و مادرت اونجا دعا بکن. پس حتی جایگاهش هم به ما گفتن تو چه موقعی باشه. این تسبیحات اربعه رو که میگم خدایا
این ثوابش مال پدر و مادرم، فلان کار خیر رو انجام میدم، دستگیری از دیگری انجام میدم، فلان جا توی آشپزخونه هستم مثلا، دارم فلان کار رو انجام میدم، دارم فلان غذا رو برای بچه هم درست میکنم مثلا، دارم فلان خیر رو انجام میدم، برای شوهرم دارم کار میکنم، این کار انجام میدم، خب خدایا ثواب این باشه برای پدر و مادرم. بدونید از ثوابم چیزی کم نمیشه، وقتی آدم بخشید مثل نور این لامپی که توی اتاق روشنه هستش، هی به این ور به اون ور به هر جایی که نور بتابه از نور کم نمیشه. هدیه کنی، حالا اون خیرات مادی هم جای خودش داره، یه وقت بالاخص ذکری که برای ما شده خیرات در شب جمعه است، حالا یه صلواتی براشون میفرستی یا یک چیز مادی براشون خیرات میکنی، بهشون قطعا میرسه. بله، تشکر میکنم از کارشناس محترم برنامه که پاسخ دادن به سوال اخلاقی که شما بیننده عزیز و محترم برای ما ارسال کردید. اما یک سوال دیگر این گونه سوال کردند، این که میگن قدم فلان بچه مبارک بوده و قدم فلان بچه نحسه، آیا درسته؟ پاسخ این سوال رو با هم ببینیم و بشنویم. پناه میبریم به خدا از این تهمت هایی که به بچه ها، به بزرگ سالا، به ایام زده میشه. فلان روز نحس است، فلان آدم نحس است، فلان قدم نحس است، فلانی اومد اینطوری شد. مگه علم غیب داریم ما؟ مگه میدونیم چه اتفاقی داره تو عالم میفته؟ ما همزمانی دوتا مسئله رو با همدیگه میبینیم، به نظرمون میاد علت و معلول بودنش هم کشف کردیم. پناه میبریم به خدا. بله، برکت رو خدا در قدم مؤمن قرار داده، بله این گونه هستش، آنچه که نسبت به روایتش داریم بله این گونه هستش، که لذا بچه اصلا با خودش برکت میاره و بلعخص دختر روایت داره که برکت زیادی تو زندگی آدم میاره، ما هم میبینیم. اما قضاوت به نحسی بکنیم نسبت به کسی، قضاوت به بدی بکنیم نسبت به کسی، پناه میبریم به خدا. عزیزان خیلی دقت بکنیم، این قضاوت ها بعضن اثرش تو روح این بچه میمونه، یعنی بزرگ سال میشه، سنش میشه 20 سال، 30 سال، فامیل شما این حرف رو زدید که فلانی قدمش نحس بوده، وقتی اومد مادرش از دنیا رفت، وقتی اومد پدر بزرگش از دنیا رفت، چه قدم نحسی داشته، همزمانی دوتا حادثه بوده، بعد نسبت این بچه سرخوردگی پیش میاد، کجا میشه آدم یه همچین قضاوتی بکنه؟ کجا میتونه یه همچین ناراحتی برای کسی ایجاد بکنه؟ فردای قیامت اینها جواب دادن داره؟ مگه ما عالم به غیبی؟ مگه خداییم؟ علیاذ بالله. دقت بکنید عزیزان، هر چی هست تفعلوا بالخیر تجدوا، ما دستورمون اینه هر حادثه ای پیش میاد اصلا بگیم انشالله که خیره. مگه ما فهمی داریم از پشتوانه این حادثه، چرا این اتفاق افتاد، یا به قدم کی بود یا به گویش کی بود؟ همه اینا معمولا خیالاتی که از خودمون میبافیم. خدا به ما رحم بکنه در تهمت ها، در آبروریزی ها، در حقارت هایی که برای دیگران به واسطه این خرافات ایجاد میکنیم. بله، تشکر میکنم از کارشناس محترم برنامه حاج آقای سعیدی و البته از جمعی کارشناسان محترم برنامه که پاسخ دادن به سوالاتی که شما عزیزان برای ما ارسال کرده بودید به برنامه هشتگ دین. گفت گاهی نظری به زخم بالم بکنید، تاریک شدم کمی زلالم بکنید، هرچند که من خوب نبودم یاران، هنگامه کوچ است حلالم بکنید. از خالق هستی بهترین ها رو برای شما آرزومندم. تا دیداری دوباره، دست عقل نگهدارتون باشه. یا علی، التماستون.